حالتون چطوره؟ ببینم شما مثل من بو رو میشنوید یا نه؟ بوی چی رو؟ خب معلومه دیگه، بوی زهر دیگه که با بوی دماغ سوخته قاطی شده. چه بوی بدی آقا. به نظر میاد عظما پنهونی لب در کرده ها. ببینید این کارشناس کوفته قلقلی نظام چی میگه. چارچوب رو خب مشخصه. اولا ما MPT رو پذیرفتیم، پودمان رو مشخص شده و پذیرفتیم. ای بابا کجای کاری تو؟ پودمان کدومه؟ خبرگزاری پاسدارا مشروع زهرخوری سیدعلی رو از یه منبع دیگه رله کرده. اینها پایگاه امنیتی دبکا نزدیک به محافل اطلاعاتی و نظامی رژیم صهیونیستی مدعی شد که پیشنهاد ایران 7 محور داشته است. اوه پس سیدعلی زهر 7 ساله انداخته بالا ها. 7 تاشو نخواستیم، 3 تا دونشو بگو ببینید چی بوده. ایران حاضر است مقداری از اورانیوم غنی شده خود را در یک بازه زمانی مشخص تسلیم کند. سطح غنیسازی ایران به سطح پایین‌تر احتمالاً 5% تقلیل می‌یابد. ایران سرانجام به بازرسان آژانس اجازه بازدید از سایت نظامی پارچین را خواهد داد. به اقتدار سیدعلی رو بچسبم من. قرار بود نرمش قهرمانانه کنه، ولی تا همین جای کار کوسه براش 180 باز کرده. حالا اینو داشته باشید تا بریم سراغ شلتاق پلتاقای تیوی ریش واسه پنهون نگه داشتن زهرخوری سیدعلی. در هر حال دیوار بی‌اعتمادی بین ایران و غرب بسیار بسیار بلندتر از اون هست که با یک نشست بتوان اون رو به یک شبه یک راهکار جدی براش پیدا کرد. جمهوری اسلامی ایران به امریکا، انگلیس اعتماد نداره، به خاطر اینکه این دو کشور طی 60 سال گذشته دخالت‌های سنگینی رو در موضوعات سیاسی ایران داشتند. به گمانم کوچه علی چپ که میگن کوچه همین یاروه ها. ولایت بیچاره داره برای خوردن یا نخوردن یه قطره زهر دست و پا میزنه، بعد این چسبیده به 60 سال پیش. اگه راست میگی بیا به سوال شربت مداری جواب بده. شریعت مداری در حالی که معمولاً صهیونیست ها و لابی ایپک و کنگره آمریکا و محافل مشابه در جریان جزئیات مذاکره قرار می‌گیرند، از نگاه طرف ایرانی محرمانه تلقی کردن مذاکرات چه مفهومی می‌تواند داشته باشد و نامحرم ماجرا جز افکار عمومی ایران و نمایندگان مجلس و رسانه‌های ایرانی چه کسانی دیگر می‌توانند باشند؟ مگه یادت رفته اون یارو صدیقی نمره موقت میگفت باید تو مذاکرات راه نفس عوضی باز بشه؟ خب آره دیگه، سیدعلی از یه طرف مجبور لبو تر کنه، از یه طرفم از ترس ریزش شماها جیگر نمیکنه بگه زهر لازم شده. واسه همین میگه محرمانه تا مجبور نشه هی ترمز دستی رو بکشه. سیدعلی خودت یه چیزی بگو. پارسا در مجلس رندان نشستن خوب نیست. هر که امشب می نمی نوشد به ما منسوب نیست. در چنین فصلی که بلبل مست و گلشن پر گل است، گر همه پیمانه عمر است خالی خوب نیست. چطور شد؟ خط عوض کردی؟ از دود و اینا انداختی تو آبکی ها؟ محسن جان، اوضاع بیریختش مجبورش کرده که خط عوض کنه. ببین سیدعلی، استکان اول رو رفتی بالا، لابد الان تو بیت به خجسته خانم اینا میگی همین یه بار بود و توبه کردی. ولی اینجوری ها نیست آجی، افتادی تو سرازیری. از حالا به بعد باید این ترانه رو بخونی. توبه کردم که دگر می نخورم در همه
خوری توبه کردنی نیست سید علی. بی خودم به دلت صابون نمال، تازه اول قماته. جای کوه قصه هم امامتو بچسب که باد نبره.